تا به حال از خودتون پرسیدین چرا نئو قبل از بیداری هر روز توی همون اتاق با همون زنگ ساعت و همون روزمرگی تکراری از خواب بیدار می شد؟ چون اون توی یه حلقه گیر افتاده بود، یه چرخه بی پایان. درود به همگی، به قسمت سوم از مجموعه ماتریکس و مایا توی کانال مدیتیت ایران خوش اومدین. ما توی این مجموعه پادکست ماتریکس و مایا نمیخوایم چیزی رو ثابت کنیم و نه رد کنیم، فقط سعی میکنیم یه بررسی بی‌طرفانه داشته باشیم و بعدش قضاوت با خود شماست. قبل از هر چیز لطفاً با لایک و کامنت ما رو حمایت کنین. کامنت های شما رو میخونم و اونجا با هم بحث میکنیم. امروز میخوایم کدای این چرخه رو رمزگشایی کنیم. توی سنت بودایی به این ماتریکس تکرار شونده سامسارا میگن. سامسارا چرخه بی پایان تولد، رنج و مرگه. اما چه چیزی این چرخ رو به حرکت در میاره؟ ماشینای هوش مصنوعی؟ نه، موتور محرک این ماتریکس درون خود ماست. دلبستگی ها و امیال بی پایان ذهن. بخش دوم، ماتریکس مدرن و ماشین میلساز. بودا بیش از 2500 سال پیش هشدار داد که رنج زائیده چنگ زدن به چیزهای ناپایداره. ماتریکس مدرن امروز دقیقاً روی همین نقطه ضعف سواره. رسانه ها، تبلیغات و الگوریتم ها ماشین های تولید میل هستند. اونها به ما میگن این را بخر تا خوشبخت شوی، این گونه به نظر برس تا دوستت داشته باشند. منظور از وابستگی به میل ها و حس های درونی اینه که ما برای فرار از حس های بد نفرت ایجاد میکنیم در خود و از اونها فرار میکنیم و برای ادامه حس های خوب حرص و ولع میورزیم. این الگوریتم ها همون نگهبانان ماتریکسن. اونها ذهن ما رو توی یه خواب مصنوعی و توی حالت واکنش مداوم نگه میدارن تا هیچ وقت فرصت نکنیم به بیرون از این چرخه نگاه کنیم. ما با دلبستگی به این توهمات هر روز ماتریکس زندون خودمون رو از نو میسازیم. بخش سوم، رویای گروهی و سطح هوشیاری، اوپانیشادها و سوتراها. اما بیایید عمیق‌تر شیم. متون کهن هندی به ویژه ماندوکیا اوپانیشاد واقعیت ما رو کالب و چکافی میکنن. توی این متون هوشیاری به 4 سطح تقسیم میشه. اول بیداری، دوم رویا دیدن، سوم خواب عمیق و چهارم توریا، هوش خالص و آگاهی ناظر. اونچه ما دنیای واقعی و بیداری مینامیم از دیدگاه این متون باستانی و همچنین متون بودایی لانکاواتارا سوترا چیزی جز یه رویای گروهی نیست. یه توهم جمعی که ذهن‌های ما با هم به اون اعتبار بخشیدند. توی لانکاواتارا سوترا جهان مادی به سراب یا انعکاس ماه روی آب تشبیه شده. آیا ماه توی آب وجود داره؟ بله، دیده میشه اما حقیقت نداره. دنیای مادی هم دقیقاً مثل کدهای سبز رنگیه که بدن، صندلی و دیوارهای دنیای نئو رو می ساختن. واقعی به نظر میرسن، درد دارن، لذت دارن، اما در نهایت فرافکنی ذهن هستن. بخش آخر، نتیجه گیری و مسیر بیداری. نئو با خوردن قرص قرمز از ماتریکس ماشین ها خارج شد، اما
راه رهایی از ماتریکس ذهن و سامسارا توی بودیزم از مسیر آگاهی و شهود مایندفولنس میگذره. بودا راه رهایی رو خاموش کردن شعله های میل و دلبستگی میدونست. وقتی یاد میگیریم به جای واکنش نشون دادن به افکار و امیال ماتریکس صرفاً اونها رو تماشا کنیم، پیوند ما با چرخه رنج قطع میشه. تا زمانی که ما با انعکاس ماه توی آب درگیر باشیم و اون رو واقعیت بپنداریم، توی سامسارا اسیر خواهیم موند. بیداری شناختن این حقیقته که شما نه اون انعکاس هستین و نه آبی که میلرزه. شما اون آگاهی خالصی هستین که تماشا میکنه. پس در نهایت یکی قطع دلبستگی ها و امیال بیپایان ذهن و دیگری رسیدن به آگاهی خالص یا شاهد بودن راه رهایی از سامسارا معرفی شده. برای اطلاع از تمرین رهایی از امیال و حسهای درونی به اپیزود راز پنهان رهایی از رنج که به بررسی مراحل و تمرینات مدیتیشن ویپاسانا پرداخته بودیم توی کانال مراجعه کنین. توی اپیزود بعدی به سراغ پیوند فیزیک کوانتوم، تئوری شبیه سازی نیک بوستروم و ایلان ماسک با تمثیل معروف طناب و ما توی فلسفه آدیشانکارا میریم. از اینکه توی کاوش دقیق امروز ذهناتون رو با ما همراه کردین بی نهایت سپاسگزاریم. اگه این اپیزود رو مفید دیدین لطفاً لایک کنین و با دوستاتون به اشتراک بگذارین و کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید تا سریعتر از جدیدترین اپیزودها آگاه بشید. تا اپیزود بعدی ماتریکس و مایا روی قطع دلبستگی ها و امیال بیپایان ذهنتون و رسیدن به آگاهی خالص و حضور کار کنید. بدرود.